تو این سوال یه تیر داریم که روش یه بار متمرکز پی وارد شده و سمت چپ یه تکیهگاه گیردار و سمت راست یه تکیهگاه غلتکی هست و صورت سوال از ما میخواد که عکس العمل تکیهگاه غلتکی یعنی تکیهگاه بی و بعد هم دیاگرام گشتاور خمشی رو در طول تیر ترسیم کنیم. خب اول صورت سوال رو به صورت یک مسئله استاتیکی حل میکنیم. برای این صورت سوال میدونیم که در سمت راست یک عکس العمل آر بی داریم، در سمت چپ یک عکس العمل آر آ و یک گشتاور ام آ داریم. خب اگر من بیام و معادله استاتیکی سیگما اف وای برابر با 0 رو بنویسم، به دست میاد که بایستی آر آ به اضافه آر بی برابر با پی باشه. خب بیایم همه رو بر حسب آر بی بنویسیم چون آر بی رو در انتها لازمش داریم. پس آر آ میشه پی منهای آر بی. آر آ رو بر حسب آر بی نوشتم. همینطور اگر من از معادله گشتاور استفاده کنم، سیگما ام حول نقطه آ مساوی 0 با علامت مثبت پاد ساعتگر و منفی ساعتگر. حول آ گشتاور بگیریم، این نیروی آر آ حذف میشه، یه گشتاور منفی ام آ پیدا خواهیم کرد، پس میشه منهای ام آ. پی هم گشتاور منفی ایجاد میکنه، منهای پی ضرب در ال دوم و آر بی که گشتاور مثبت ایجاد میکنه به اضافه با آر بی ضرب در ال مساوی 0. خب میتونم مقدار ام آ رو از این رابطه به دست بیارم. مقدار ام آ میره سمت دیگه تساوی میشه آر بی الوم آر بی ال منهای با پی ال دوم. این مقدار گشتاور و مقدار عکس العمل تکیهگاه بر حسب آر بی. خب حالا بریم سراغ نمودارها یا معادلات این تیر. برای این تیر از سمت چپ اگر x رو از اینجا فرض بکنیم، تا قبل از پی میتونیم یک قطعه در نظر بگیریم و بعد از پی رو هم یک قطعه در نظر بگیریم. خب تا قبل از پی اگر من بخوام یک قطعه در نظر بگیرم، میگم که یه تیر داریم به این شکل، تیری هست به این شکل. پس برای x بین 0 و ال دوم در اصل دارم بنویسم. میگم یک تیر به این شکل داریم، سمت چپش عکس العمل آر آ رو داره و گشتاور ام آ رو داره. وقتی از وسط برش زده باشم یعنی سمت راستش یه دونه وی نیروی برشی داره، یه دونه گشتاور ام هم داره. این نقطه رو اسم گذاری بکنیم مثلا H، نقطه H. خب حالا برای این تیر اگر بیام حول نقطه H گشتاور بگیرم، سیگما M حول H مساوی با 0 با علامت های مثبت و منفی. خب حول H گشتاور بگیریم این نیروی V هست میشه، یه گشتاور M خواهیم داشت، پس میشه M. یه گشتاور منفی MA خواهیم داشت، منهای MA و یک گشتاور منفی ناشی از آر آ خواهیم داشت، منهای آر آ ضرب در x برابر با 0. خب مقدار m می شود MA به اضافه با آر آ x. این مقدار m و می دونیم که مقدار m برابر با EI d2y به dx2 هست. خب حالا میتونیم از این عبارت بیاییم و انتگرال بگیریم و به شیب و خیز دست پیدا بکنیم برای این قسمت از تیر. خب اگر انتگرال بگیرم چی میشه؟ میشه EI dy به dx برابر با، خب ازش انتگرال بگیریم از این ترم میشه max به اضافه با آر آ x دوم. یه ضریب ثابت هم پیدا میکنیم. اگر مجدد انتگرال بگیریم چی میشه؟ میشه EI y x برابر با MA x دوم
به اضافه با آر آ ایکس 3 ششم به اضافه C1 x به اضافه C2 به اضافه C2. خب پس عبارت خیز و عبارت شیب رو من برای این تیر مشخص کردم. عبارت خیز و عبارت شیب برای سمت چپ درست، برای x بین L و x بین 0 و در اصل L2. این برای این ترم. حالا بریم سراغ اگر x بیشتر از L2 باشد، ببینیم که خیز و شیب به چه شکلی است. اگر x بیشتر از L2 باشد با رنگ مشکی بنویسم اگر که x بین L2 و L باشه، یعنی برای قسمت دیگه تیر. برای قسمت دیگه تیر دقت داشته باشید که به این ترتیب برش میزنم. من از اینجا برش میزنم و این قسمت از تیر رو براش تحلیل می نویسم. برای x بین L2 و L. خب تیر به چه شکلی هست؟ به این شکل. سمت چپش آر آ رو داره، M رو داره، M آ رو داره. وسط تیر یعنی توی L2 P رو داریم و در انتها V رو داریم و M رو داریم. خب این نقطه رو هم اسمگذاری بکنم، مثلا همون H، نقطه H. خب حالا برای این قسمت از تیر من میام و گشتاور می نویسم سیگما M حول H مساویه با 0. این جهت مثبت، این هم جهت منفی. خب مجدد ببینیم چی میشه. چیا داریم؟ یه M مثبت داریم M، یه M آی منفی داریم منهای M آ. دیگه چی داریم؟ حول H وقتی گشتاور بگیریم این P یک دوران مثبت ایجاد میکنه. پس میذارم به اضافه P ضرب در فاصلش. این فاصله چقدره؟ فاصله کل X هست، این هم L2. پس این فاصله میشه X منهای L2. پس میشه P ضرب در X منهای L2. دیگه چی؟ یه آر آ هم داریم که گشتاور منفی ایجاد میکنه منهای آر آ ضرب در x، منهای آر آ ضرب در x مساوی با 0. خب حالا مقدار m رو میتونم از این ترم به دست بیارم. مقدار m چی میشه؟ m رو این طرف تساوی نگه میدارم، بقیه رو میبرم طرف دیگه. m میشه برابر با m آ به اضافه با آر آ x منهای با P در X منهای L2. این میشه عبارت N و البته این برابر هست با EI D2Y به DX2. خب حالا از این ترم بیایم و انتگرال بگیریم. میشه EI DY به DX، انتگرال گیری سمت دیگه. خب حالا از این هم انتگرال بگیرم، مساوی هست با M آ ضرب در X به اضافه آر آ ضرب در X2 دوم منهای P دوم X منهای L دوم به توان 2 و یه ثابت انتگرال گیری رو هم بایستی اضافه کنیم به اضافه با C3. مجدد ازش انتگرال بگیرم، میشه EI Y X برابر با M آ X2 دوم به اضافه با آر آ X3 ششم منهای P ششم در X منهای L دوم به توان 3 به اضافه C3X به اضافه یه ثابت انتگرال گیری C4. پس من یک رابطه اینجا یک رابطه 1 دارم، یک رابطه 2 دارم که رابطه 1 مربوط به شیب و رابطه 2 مربوط به خیز تیر هست. این پایین هم یک رابطه 3 دارم و یک رابطه 4 که رابطه 4 هم مربوط به شیب و خیز تیر برای قسمت جلوتر تیر بعد از نیروی پی هست. حالا بریم ثوابت انتگرال گیریمون رو یعنی C1, C2, C3 و C4 رو به دست بیاریم. خب شرط مرزی ما چی هست؟ شرط مرزی ما برای تیر به این شکل هست که
در x مساوی با 0 خیز و شیب بایستی 0 باشه. خب این رو میتونم جایگذاری بکنم و ببینم که ازش چی میشه به دست بیاریم. در x مساوی با 0 شیب و خیز بایستی 0 باشه. بریم ببینیم که چی میشه. در x مساوی با 0 اگر شیب و خیز رو بخوایم 0 قرار بدیم، معنیش اینه که بیایم اینجا از این دوتا رابطه استفاده بکنیم. خب از این دوتا رابطه اگر استفاده بکنیم میتونیم به این شکل عمل کنیم، بگیم که در x مساوی با 0 y بایستی 0 باشه. خب این معادله y این 0 هست، در x مساوی با 0 ترم های x دار هست میشن، پس C2 مقدارش میشود 0. پس به راحتی میتونیم نتیجه بگیریم که مقدار C2 0. اما دیگه چه عبارتی داریم؟ در x مساوی با 0 بایستی dy به dx هم 0 باشه. خب dy به dx این رابطه هست، پس این 0 در x مساوی با 0 این ترم ها هم 0 میشه، پس C1 رو هم ما 0 مقدارش رو به دست میاریم، پس مقدار C1 هم میشود 0. خب رابطه های ما ساده تر خواهند شد به این وسیله. C1 0، C2 هم 0 خواهد بود. بریم سراغ شرایط مرزی دیگه. یه شرط مرزی دیگه که داریم اینه که توی نقطه x برابر با L دوم، یعنی دقیقا زیر نیروی P، توی نقطه x برابر با L دوم ما بایستی شیب تیر رو برای قسمت سمت چپ و قسمت سمت راست برابر قرار بدیم، چون از دوتا معادله بایستی یه شیب به دست بیاد توی یه نقطه. پس در x مساوی با L دوم بایستی شیبه ها یکی باشن. خب پس اینجا بنویسم شرط مرزی رو. در x برابر با L دوم بایستی dy به dx از معادله اول با dy به dx از معادله دوم برابر باشه. در x مساوی با L دوم. خب معادله اول رو کجا داریمش؟ معادله اول اینجا هست، اینه. خب x مساوی با L دوم رو جایگذاری بکنم، میشه ma ضرب در L دوم به اضافه، دارم توی این ترم جایگذاری میکنم، به اضافه RA ضرب در L2 هشتم، چون L دوم رو بذاریم میشه L2 تقسیم بر 4، یه دو هم توی مخرج داره، میشه L2 تقسیم بر 8 به اضافه C1 رو هم که داریم مقدارش رو 0. این عبارت اول مساویه با، خب عبارت دوم هم dy اینجا هست، به جای x بایستی بذاریم L دوم مساویه با ma L دوم به اضافه با RA L2 هشتم. x مساوی با L دوم رو توی این ترم که جایگذاری بکنیم این ترم حذف میشه، پس به اضافه C3. خب از این چه نتیجه میشه بگیریم؟ میبینیم که ma L دوم ها و RA L2 هشتم ها ساده میشن و نتیجه میگیریم که مقدار C3 هم 0. خب مقدار C3 رو هم به دستش آوردیم. دیگه چی داریم؟ توی نقطه x مساویه با L دوم، یعنی وسط تیر یعنی این نقطه، خیز تیرها هم بایستی یکی باشه از معادله سمت چپ تیر و سمت راست تیر. پس می نویسم توی نقطه شرط مرزی دیگه، می نویسم توی x مساویه با L دوم، توی x مساویه با L دوم بایستی y ها هم با هم برابر باشه. خب بریم ببینیم y ها رو اگر برابر بدیم برابر قرار بدیم چه اتفاقی میفته. توی x مساوی با L دوم یعنی از این ترم بایستی y رو در نظر بگیریم ببینیم چی میشه. خب x مساوی با L دوم رو توی این ترم جایگذاری بکنم، میشه ma ضرب در L2 هشتم به اضافه با RA ضرب در، خب L2 رو بایستی توی x قرار بدم، میشه RA L3 48 6 تقسیم بر 8 L دوم 2 به توان 3 میشه 8، 6 ضرب در 8 میشه 48. پس L3 48 دیگه چه عبارتی داریم؟ به اضافه C1 x رو قبلا داشتیم 0 حذف میشه، به اضافه C2 هم 0 بوده پس حذف میشه. خب پس این میشه عبارت جایگذاری L2 در معادله سمت چپ برای تیر. حالا معادله سمت راست کدوم عبارت؟ این عبارت.
خب ال دوم رو بایستی توی این عبارت جایگذاری بکنیم. مساویه با MA L2 هشتم توی این ترم جایگذاری بکنیم به اضافه RA L3 48 توی این ترم جایگذاری بکنیم. L دوم رو به جای x میشه 0، این ترم حذف میشه. C3 رو هم قبلا داشتیم که 0 بوده، پس C3 رو هم حذف میشه به اضافه C4. خب حالا از این ترم چی به دست میاد؟ از این ترم میبینیم که MA L2 هشتم از دو طرف ساده میشه، RA L3 48 هم ساده میشه و C4 هم مقدارش میشود 0. پس تمام ثوابت انتگرال گیری ما برابر 0 شد. نه C1 نه C2 نه C3 و نه C4 مقداری نخواهند داشت. خب حالا بریم سراغ عکس‌العمل تکیه‌گاه ها که صورت مسئله از ما میخواد. برای عکس‌العمل تکیه‌گاه ها میتونیم بیایم و از یک شرط مرزی دیگه استفاده کنیم. چه شرط مرزی؟ توی x برابر با L، یعنی در انتهای تیر، بایستی خیز تیر 0 باشه، یعنی تیر پایین و بالا نره. خب معادله که بایستی استفاده بکنیم معادله شماره 4 ما خواهد بود. پس توی x مساوی با L خیز بایستی 0 باشه. از این رابطه استفاده میکنم. خب خیز بایستی 0 باشه، پس y میشه عبارتش مقدارش 0 مساویه با، خب به جای x بایستی بذارم L، میشه مساویه با MA L2 دوم به اضافه با RA L3 ششم. به جای x بایستی L بذارم، پس به جای تو این ترم هم به جای x بایستی L بذارم، میشه p ششم ضرب در L منهای L دوم که میشه L دوم به توان 3. پس میذارم منهای p ششم ضرب در L دوم به توان 3. C3 و C4 رو هم که قبلا داشتیم 0 شده. خب الان یه عبارت دارم. منتهاش توی این عبارت مقدار MA و RA هم مجهوله. منتهاش MA و RA رو قبلا این بالا اول مسئله بر حسب RB به دست آوردم، یعنی هر دوتای MA و RA بر حسب RB هستن. پس میتونم مقدار MA و RA رو از این بالا بیام توی این رابطه پایین جایگذاری بکنم. پس اینجا به جای MA و RA اون مقادیری که اون بالا پیدا کردم رو جایگذاری میکنم. اگر جایگذاری بکنیم به این شکل میشه 0 برابر با، به جای MA مقدارش رو میگذارم میشه RBL منهای PL دوم. RBL منهای PL دوم، ببینیم مقدار MA هست RBL منهای PL دوم که دارم جایگذاری میکنم ضرب در L2 دوم به اضافه با RA رو جایگذاری بکنیم. RA مقدارش چقدر هست؟ RA مقدارش هست P منهای RB. پس جای RA میذارم P منهای RB ضرب در L3 ششم به اضافه منهای با P ششم ضرب در L2 سوم ضرب در L دوم به توان 3. خب میتونم این عبارت رو الان بیام و سادهش بکنم. ضرب انجام بدم. 0 برابر با RB L3 دوم، دارم پرانتز رو توی این عبارت ضرب میکنم، منهای با PL3 چهارم، بیایم سراغ این ترم، به اضافه با PL3 ششم منهای RBL3 ششم منهای با PL3 دو به توان 3 میشه 8 ضرب در 6 میشه 48. خب حالا میتونم این ترم هایی که RB توش هست رو با هم جمع کنم و ترم های عادی رو هم که RB توش نیست با هم جمع کنم. این کار رو انجام بدیم. میشه 1/3 RB در L3 منهای 5/48
PL3 برابر با 0. خب میتونم مقدار RB رو پیدا بکنم. مقدار RB میشود 5/16 P. پس مقدار RB بر حسب P به دست اومد. 5/16 P میشه مقدار RB. پس عکس‌العمل تکیهگاه غلطکی به دست اومد. دقت داشته باشید الان که RB به دست اومده من میتونم RA و MA رو هم پیدا بکنم. RA و MA رو هم میتونم پیدا بکنم. خب توی رابطه RA و MA جایگذاری بکنیم و مقادیر RA و MA رو هم مشخص بکنیم. مقدار RA میشه چی؟ RA رو ما داشتیم P منهای RB. خب میذارم P منهای 5/16 P منهای 5/16 P به جای RB مقدارش رو جایگذاری کردم. مقدار RA به دست میاد. مقدار RA به دست میاد برابر با 11/16 P. این هم مقدار RA. M رو به دست بیارم. MA مقدارش بود RB ضرب در L منهای PL دوم. خب جایگذاری میکنم. RB رو داریم 5/16 P ضرب در L منهای PL دوم. میتونیم مقدار MA رو هم کامل مشخص کنیم. MA مقدارش میشه منهای 3/16 PL. این هم مقدار گشت‌آور. خب الان توی تیر حالا میخوایم نمودار گشت‌آور خمشی رو توی تیر ترسیم کنیم. برای این تیر میدونیم که گشت‌آور خمشی در ابتدای تیر برابر MA هست. مقدارش رو هم الان پیدا کردیم. در انتها هم میدونیم که 0 هست مقدار گشت‌آور. خب تنها جایی که باقی مونده که ما بایستی برای این تیر مقدار گشت‌آور رو پیدا بکنیم این وسط تیر هست. پس در نقطه C که در x مساویه با L دومه اگر مقدار M رو پیدا بکنیم به راحتی میتونیم گشت‌آور رو ترسیم بکنیم. خب برای محاسبه گشت‌آور توی این نقطه میتونم بیام و از رابطه M'i که اینجا داریم استفاده بکنیم. پس من میخوام مقدار گشت‌آور رو توی نقطه C پیدا بکنم و از این رابطه M میتونم مقدار گشت‌آور رو به دست بیارم. خب مقدار گشت‌آور توی نقطه C از این رابطه استفاده میکنم. در x برابر با L دوم مقدار M چقدر هست؟ خب توی این رابطه جایگذاری میکنم. میشه M برابر با خب MA رو مقدارش رو به دست آورده بودیم قبلا. MA مقدارش این پایین هست. MA مقدارش هست منهای 3/16 PL. پس میذارم M برابر با MA یعنی منهای 3/16 PL منهای 3/16 PL و به اضافه با RA ضرب در x رو که داریم L دوم. RA چقدر هست؟ RA هم این پایین پیداش کردیم. RA هم هست 11/16 P. پس میشه منهای 3/16 PL به اضافه با 11/16 PL ضرب در L دوم. پس PL دوم مساوی میشه با میتونیم مقدارش رو دقیق حساب کنیم. مقدار MSC هست 5/32 PL. این هم مقدار MSC. خب حالا اگر بخوام دیاگرام ترسیم بکنم در طول تیر میتونم و بیام به این شکل عمل بکنم. من دیاگرام رو بالای سر این ترسیم میکنم از اینجا تا این هم نقطه P. میخوام دیاگرام گشت‌آور خمشیش رو ترسیم بکنم. خب در ابتدای تیر ما MA رو داریم. مقدار MA بوده منهای 3/16 PL. پس از منفی شروع میکنم. این نقطه منهای 3/16 PL. بعد تغییرات بایستی تا نقطه C بره. MSC مقدارش رو الان حساب کردیم شد 5/32 PL. پس نقطه اینجاها خواهد بود. میاد به این نقطه میشه 5/32 PL و بعد انتهای تیر هم بایستی M 0 باشه. پس میاد به نقطه 0. پس دیاگرام گشت‌آور خمشی در طول تیر به این شکل خواهد بود. از ابتدا MA رو داریم که مقدار عکس‌العمل بود پیداش کردیم. وسط نقطه C
5/32 پی ال بود و انتها هم که میدونیم با توجه به تکیه غلطکی که گشت آور توش 0 هست. این هم دیاگرام گشت آور هم برای این تیر.